No. Where to go? Let's go. Let's go. Let's go.
خدت بالا من شخصیه؟ بری خدیجه. من مثلا فراسته. بری. دونی به نام یاد کشه. بری خدیجه عرض خیر خدیجه بری. بری خب بلون که بعد منو. لازم سرسن میفهمی بری میخوام میفهمی که در. دونی به نام یاد کشه. قدر گرمی کنه. جا برادر. به نام فهم دارم کشم بزن. بزن. میخوام. میدون میخوام. جا برادر. بزن. مرجع خدیجه. برسه بلون که در. بلون کن. بیایید کار بلون که دوباره بلون خیر. آقا حقم ایرو بود. حقمه. کاره چی ایرو بود؟ کاره. بگو برات کاره. برادر. دلم نمیخواد همینو بشینم. فهمم خیلی خوب میفهمم. یه تنی چی نفهمی. حقیقتش علامه زده بود. خیلی بلند که منم. خمر. تو چرا علامه زده بود؟ بیا برادر. برادر. این بلای واسه نور نبردی. همش ناشتای بود. خدا دونی بنا ندون. برادر. ولی بنام یا تشریف تروش. بده بنا مکو. نمیفهمم. بارون موساد و بابره. برادر. برادر.
نیایم زوم نیخانم به نام خشان شدیده نیخم دلم نیخوام نیخوام نباسی نیخوام تا بینام بیاره سب کجا بینام بیاد نیخوام بینام بیاد بده بینام کن ساعت بینام کن برادر بینام کن برادر الان صورتی کلونی رای برادر بینام بیاد سکون بینام چی شد بینام هیچ قدرتی نیست بینام مکن بده تیخ بینام نارو بده بده دوباره زنگ زنم بده استابیات بویرت بده بینام کن نیخوام نیخوام نباسی بده ایمان حق داری میونه ایمان حق داری بده به اسم بده نیخوام نه خود نه بینام بده نیخوام
خالص كنا ستة خيرو ستة خيرو خديجة چی خیرو؟ به سلامت چی خیرو سر؟ منم گفتم میام میرو در باز خدا نه siz de namaz nikini de namaz kigum kigum de namaz ku چرا پوشی چی خوشی کنم میخوام اون واسه تو چیکار می‌کنی اون ندید میخوام تو تو کوبی اون تو کوبی اون سواری دو اون چیه اون تنم خدیجه این چیه اون خبر خطا بابا برا میخواد بروش میخواد بروش میام داخل بیا برن یه این سیخشی کو بیا برن بین اصلا یا داخل بیا برن ایوان میخواد هادی خطا میخواد هادی برو برو میخواد بروش بسکینا نه هادی let's go شما فهمیدید
لازم خیسه ها ها چی لازم بری باش کنی بری سبا دیگه من اینا باش دیگه تمام ریش بوس حت دیگه اینا من ریش بوس ما کی تو زور بگه نه زور بگه با فیتم خیلی زخم کلو براس ناس بود براس ناس گیر مشکلت سه بازنده ایمون مشکلت بازنده ایمون این دوانی گفت زینه منه اصلا کار من ناش بود تو میخوام همین سبتی گم برم تیره زندگی هم مورد دو نیخوام ده تاجر خم بیشتر از این میخوام مزده بخوام کنی فراست هست نمیخوام بفهمی ده نیفهمی بس که میخوام بازنده ایمون ده میخوام برای هر باید برش هر رو هم میگه تمسشی هر رو زنی میگونه میشوده دندن خیلی زگناه داده هیچ که انواره دویش نیرونه باوشم کنینه برای کولو برای با همون عمل برای چه باشی جشت فقط کنه من از دونم نه اینه همش نقشه خسام بیاد ایگم چیزی نیخه بفهمیده نیخوام کار ما ناشه برم در دست به کار ما ناشه ایگم چه صحبت خدا میخواست چه زنده حال خواهشی تو خدا میخواستی خدا هیچی توی بری هیچی نه من ایگم اینو خونه منه دست به در نکن ببردن برم یه بار آخرت گم فراست بخی همیشه همین کار بیا او رفتار نمیده فراست همین کار ها دو بود حیات خیسه شیرینی خواه شده زینمش خیسه شده به سر خیلی کنی ها نجام خواست نیخوام مونه ماست برمشیاری نیخوام ماست مانه یه زینه میدی فراست دوباره میخوام باش انسی که نام باید کارت کردیه سیکو نیخوام سید آرزوش ما به یه جدا بود خود یه سید آرزو به یه جدا کنید این ما خیلی دوباره الان این دوباره هیچ ما دوباره با عروسی کنیم همین هم بخیم واسه هر کارم بکنیم ما دوباره بخیم با عروسی کنیم هیچ کاری بکنیم همین جمعه داریم هر کاری بکنی بکن هر کاری بکنی بکن من فقط بگم دیگه بار خودت یه بار اومه سراغ ایگو من نمی‌سی ها فایده نمی‌کنه تو چه صحبتی ها همین میشم نه یعنی الان دیگه میشه مدام ها میشم نمیرم ها خدا بابره خدا نگم ببینم میخوای دوار مونه این دوار گم زینه منه این دوار زینه منه زنده من دخالت نکن فراست دم بسته خستم که دیگه ایگم میخوام زنده دخالت کنه میفهمی تو کار می‌داری میخوای دوار واسه این دوار میخوام فراست دم بسته میخوام میونه واسه هر رو همین ترشی هر رو نیمی تو آوا خشی میخوای خدا هر دو خیلی باش میرم نزدیک فقط نمیاد به تو شونم خدا هیچ کاری خیال نکن تو بعد تو دو برای هیچی دو
تو رو بگیری؟ چند بار باید تمام خدیجه اون وقتی باطلی کنه اصلا بیکار نباشی جواب شد بده بدم خود زور دایی تکنی هر کاری بکنی که بیاسته یاره اینطوری اصلا فوی ناره هی بخیر سکن نداره وقتی تو دور سر در خواب ده هم هر مواسم میره و خودت بخیر نمیتونم از کار دست نده بدم خود باید دایی تو بهتری شناسی بدونی چه آدمی حتی نیت وقت احترام نیزنده خوابم احترام داشته بود اون سکر هستن ساعت چیه؟ فراست ها؟ ساعت که فراست؟ چون نمیدونم سومه حیاتش دیدیم بسیم با بسم سر بنده بسن بلقیس خبرش نمیده؟ اصلا گوش نزارم زنگ زمان که آزاد رو بیره خیلی زن زنده چی؟ زمان جونان که زدن آزاد رو بیره سوگای خواهن که اصلا اتفاق زر است پس گوشی من اصلا جواب میده شاید من رشتی با جوابش اصلا میتونه جواب بده دیگه خدیجه وقتی یاد حرف بزنه تم جواب شد بده همین بیکار نشی ساکت نباش چه زورت بگو تو چیز معلم نینی تو یا کناره دوتیه زنی همین زنیه Bana izur işte itibarla saf gelmişler. سلام من درست شدم و یه هدیه چیزش بیرون دیده دلم نخم و آروم شد من بازم نمیدونم توی سر با در جریان بود چی اصلا چه آدمیه چیزی اینه آزاد شده ما حتی علیه هم شکایتش نکردیم الان علیش جینه چه دستیار سهام بی هم دست سهام بی ایگه باید تقوام باید با هم چی نخوایی باید با هم چی نخوایی که باید نگه همه کار کنم نقشی نداشت خب من نخواه کدر چیزی ما نقشی تمام باید ضربه بخریم ما تمام باید ضربه بخریم اتفاقی است همه کار باید دونو همون مشکل ما گرم باید نه خستمون کی باید تو خود سکنی وقتی خانوادی نوچینانی هم باید سکنی خب اون باید یه راهی پیدا کنیم
شروع کنیم. بسته خدمت نگیر بسته خیزه تو اصلا کیدی به هیچ کاری نمی‌کنی تو چه خیزی می‌کنی؟ خود سکنی تو چه می‌شی؟ من خب باید بپنجی راهی بود زندگیمو وقتی اینطوری کنن باید سکنی هیچ راهی ناره خیزه می‌خوایم عمل باید و عروسی کنیم الان داخل این سینما من عروسی چه فایده داره عروسی کنیم سیکو چیز خوب الان داخل ولی موضوع این اجازه رو ببین خود درست من دیگه چه باید بکنی خب الان پس عروسی کنیم چه فایده داره وقتی فراسد ناراضی بود وقتی گویم ناراضی بود وقتی بخواد با هم همکاری کنن زندگیمون خراب کنن چه فایده داره اما شما داستان تعمیر شید نگیره بس نگیره هرچه بگیم مثلا فایده چه بچه پسره باشه چه بخواد؟ گرم تو؟ سنه چه بخواد؟ گرم تو خود چند استراحت که تا نون آماده بود باش من لازم واسه کنم بنا دوباره یه چی خواهی بنا سیتی میفهمید سایکو فراسد یه چی خواهی گفتم دومه من دانش بنا بعد گفتم دومه دو میمانه بعد هیچ کشمات تو بوزیده هیچ کشمات برو فراسد حالا برو تا بشیده برو بش حالا مثلا تکارش چی تک شخصی تکارش تک شخصی زینه به چیکار کجا زینه داده من اونای برام بری فراسد دلشنی اونه برای من دلشنی بری من خراب کردی خاصه بری بده اگر میخواستم به تایت برم میخواست برای کولا لیوان خراب کردی خب الان بخاطر تو بیاد الان برای کولو سیمی الان برای همش کارتنه میخوام نواسه هونم میخوام بعد میخوام نمیشه تعالی هی بگوی بشی تعالی هی بگو میزنه بش بشان تا آرمی خراب بسش تا آرمی نه خانوانه میدونم بیافتی همه چیز زنده و خراب کردی خودم زادو کردی چندی همه چیز زنده و خراب کردی الان بخاطر میرم اینو خونه منه هیچ جایی نمیرم هر کاری میکنم پس چی کنم ها دولت خوش اومد تو نشون بده برو تو بیرون کاره بده
باید تا هم دست بایی میبینی باید مانده من هم دست میبینی من هم دست بایی میبینی بلش کن بلش کن نرو بالا برو بالا نباسی رو نباسی هست اصلا نباسی رو اصلا نباسی نباسی رو برده میخواد به تا 5 دقیقه بشین آمون بیا بلش بس فراسه باید به این بهتر و روزش برام بدم میخوام میمونه واسه بری وردی بس فراسه به تا 5 دقیقه اون بشین مشورت کنی خسته بیست خانومه میخوام تا این برای میشینم این ساله برو بالا ولی یه سومه یه بالا مونه به همیو یه بالا داره نمون یه بالا چه سر ولی نگاه های تشی کنی واسه 3 ضربه خب ولی بمیره هم کارش نام ولی در سری هستی خیلی خوش نارم بس برو دست میدم بکنی Saç. Ne demek?